تو اینجا چی کار میکنی؟ تو چرا اومدی اینجا؟ الینا چرا اینجا نشستی؟ پس کجا میرفتم؟ مگه جایی برام مونده؟ چرا این حرفو میزنی؟ تو خونه داری. خونه من خونه تو هم هست، حتی بیشتر از من اونجا حق داری. خونه من؟ آره الینا، اونجا رو تو تبدیل به خونه کردی. من خیلی بدم شهزاد، خیلی بد. من همیشه به نیتت شک کردم، ولی به خودت نه. من به تو شک نکردم، بلکه به سرنوشتم شک کردم. من به سرنوشتم شک کردم که آدم خوبی مثل تو چطور میتونه شوهر من باشه. به جای شک کردن خدا من همیشه بهت شک کردم، بهت بد و بیرا گفتم، همیشه ناشکری کردم. من خیلی بدم شهزاد. الینا ببین، این حرفا رو میتونیم تو خونه هم بزنیم. لطفاً بیا از اینجا بریم. نمیخوام بیام خونه شهزاد، من همسر خیلی بدیم. دارم بهت میگم، من همسر خیلی بدیم. و تو یه شوهر خیلی خوب. من همیشه تو رو با علی مقایسه کردم، با اسین مقایسه کردم. قدرتو ندونستم، هیچ وقت قدرتو ندونستم. یه چیزی از ته دلم میگم شهزاد، من دوست دارم. منو ببخش. بس کن لطفاً، خواهش میکنم بس کن. لطفاً منو ول نکن. من بدون تو میمیرم. نه هیچ وقت ولت نمیکنم. میدونی برای چی؟ چون من دوستت ندارم، بلکه عاشقتم. این عشقیه که خدا تو قلبم برای تو به وجود آورد. من پیش اون همه آدم قسم خوردم که ازت مراقبت کنم، ولی نتونستم مواظبت باشم. نتونستم. کی اینو گفته؟ هیچکی بهتر از تو نتونسته بهم امنیت بده. من اون بالا خدا و این پایین فقط تو رو دارم. دیگه هیچ کس رو ندارم. من خیلی دوست دارم. نمیتونم بدون تو بمونم. منو ببخش لطفا. بس کافیه دیگه، گریه نکن. پاشو بریم خونم. بریم پاشو. तूने जोर से धड़काया है, दिल आँखों में भर आया है, अपना पता गुम कर बैठे